قبل اینکه شروع کنم اگه سوالی هست از جلسات گذشته که یه مورد هم خانم فرمودن توضیح بدم بعد شروع کنیم بحث امروزمون. خب سوالی نیست. خانم فرمودن جلسه گذشته در مورد جلسه دفاع صحبت کردیم که قبل از دفاع جلسه دفاع بعدش چه کاری باید انجام بدیم، توضیحاتی دادیم. البته باز نکاتی مون که به هر حال وقتمون اجازه این که بیشتر توضیح بدیم نداد. در مورد جلسه پیش دفاع هم میگم دانشجوی دکترا علاوه بر جلسه دفاع جلسه پیش دفاع هم دارن و اتفاقا اصل جلسه دفاعشون همین پیش دفاع هست. در جلسه پیش دفاع نکاتی که عرض کردم به غیر از اون نکات حواشی و اینا که نمیدونم پذیرایی اونجور چیزا که گفتیم که به هر حال موثره، غیر از اون خود عرض کنم خدمتون نکاتی که گفتیم برای اینکه مثلا آماده بشیم برای جلسه دفاع از لحاظ علمی، یعنی مثلا پاورپوینت های مناسبی داشته باشیم و تمام مسائلی که برای جلسه دفاع گفتیم در مورد جلسه پیش دفاع صدق میکنه. بنابراین بهتر بگیم در مورد جلسه دفاع دکترا صحبت کنیم تا جلسه پیش دفاع. پس شما بعد در جلسه پیش دفاع که معمولا تعداد کمی هم میان، فقط همون اساتید هیئت جوری میان و نیازی هم نیست که عرض کنم خدمتتون که حالا مهمانی داشته باشید و اینها، من که یکی دو نفر باشن که بتونن کمک کنن اگه کاری دارید یادداشتی بکنن نمیدونم پذیرایی و اینا، بنابراین خیلی محدود هست تعداد افراد شرکت کننده، اما اصل مباحث اونجاست، یعنی اونجا هست که داوران اشکالات کار رو بیان میکنن و دانشجو دفاع کنه. معمولا جلسات طولانی هن، معمولا دو سه ساعت طول میکشن، خیلی بحث میشه اونجا و قرار هست که به هر حال کار اونقدر کامل بشه که آماده بشه برای جلسه دفاع. خب بعد از اون برای توی پیش دفاع دقت کنید که کاملا همون مباحث که عرض کردیم مسلط باشید و نظرات داورا رو خیلی خوب ثبت کنید و سعی کنید تا جلسه دفاع اونا رو برطرف کنید. جلسه دفاع معمولا حالا دانشگاه‌های مختلف متفاوته، ولی دو هفته یا سه هفته باید بعد از جلسه پیش دفاع برگزار شه، یعنی یکی تایم میدن، بعضی دانشگاه میگن 10 روز، حتما اون حداقل باید بگذره به خاطر اینکه دانشجو فرصت داشته باشه بره اصلاحات رو اعمال کنه. بعد از اون عرض کنم خدمتتون که اونتا تو این فرصت باید دانشجو سعی کنه که تمام اصلاحاتی که گفتن اعمال کنه. حالا چک کنید با اساتید راهنما مشاورتون اونایی که وارد هست یا به نظر اونها باید تغییر کنه، چون معمولا به اجماع نمیرسن و برها داورا تاکید دارن، اساتید راهنما مشاور تاکید دارن، به اجماع نمیرسن. ولی برها سعی کنید که مهمترین نکتهش اینه که سعی کنید که برها رضایت همه طرف ها رو داشته باشید، یعنی هم اساتید راهنما مشاور اگر هم حتی گفتن که مثلا این اشکال وارد نیست و این پاسخ رو بدید، غیر از اینکه پاسخ رو تهیه میکنید سعی کنید بالا با یک تدبیر مناسبی یک اصلاح جزئی دیگه هم بدید که معلوم بشه بالاخره شما کار کردید. مثلا میگید که چنین چیزی استاد داور فرمودن، من اعماد به نظر من این اشکالی نداشت یا اصلا نمیخوام، من مثلا پاسخ من این هست، اما با این وجود، این با این وجود در یادتون باشه به عنوان یه چیز داشته باشید، اما با این وجود ما یه اصلاح انجام دادیم، نیازی نبود، من اینجا توضیح دادم، ولی با این وجود مثلا یه توضیح اضافه هم اینجا وارد کردم که مثلا مخاطب بتونه استفاده کنه. بعد توی جلسه نکته مهم پاورپوینتتون، من پاورپوینت ها رو فرستادم توی جلسه یه دفاع دکترا متفاوت میشه با جلسه پیش دفاع. جلسه پیش دفاع شما میاید ارائه میکنید چیکار کردید، همون ساختاری که برای عرض کنم خدمتتون پاورپوینت گفتیم، ارکان پژوهش رو میارید و غیره. در جلسه یه دفاع باید طبق پاورپوینتی که براتون فرستادم و ترجیحاً توصیه میکنم در قالب جداولی بگید که هر داور چی گفت و من چه تغییری انجام دادم. مثلا مثل
یکی یکی داورا رو میارید، آقای دکتر فلان، خانم دکتر فلان، این موارد گفتن، مقابلش اصلاح شد، انجام شد، کامل شد، حذف شد، کاهش پیدا کرد و غیره. یعنی به صورت به این صورت شما اونجا ارائه میدید. بنابراین اگه لازم خیلی نشون بده آن ارتباط توی گروه فرستادم. آره خیلی. برای فقط اونجا اینو میگیم، یعنی کوتاه هم از جلسه دفاع، دفاع دکترا خیلی کوتاه‌تر از جلسه پیش دفاعه. بعد و اونجا مهمان هم دعوت میکنن میان و دیگه تقریبا اون مراسم، حالا ما خودمون میگیم تشریفاتی یا شین و خوره. مگر اینکه دقت کن اون تدبیری که گفتم داشته باشه که دوباره یه داوری شروع نکنه. یعنی معمولا داوری رعایت میکنه ولی دوباره شروع نکنه، نه این اصلاح چرا انجام نداد، من گفته بودم این مهمه، این اشکال فلان اینا. مراقب این قضیه باشید بتونید هندلش کنید که این اتفاق نیفته. ولی غیر از اون تقریبا جلسه اصطلاح شین و خورون و اینهاست دیگه. هر برنامه میخواید داشته باشید و فیلم برداری کنید و اینها میتونه اون جلسه. به هر حال جلسه دفاع دکترا هم دیگه چند بار مگه ما دکترا میگیریم در طول عمرمون و اصلا دیگه هیچ وقت تکرار نمیشه. خیلی خوبه حتما ثبتش کنید و نظرات افراد رو کار خودتون رو خود دانشجو. معمولا هم اونجا افراد رو خود دانشجو هم نظر میدن که ایشون مثلا خیلی پرتلاش بوده تو این مدت، مثلا علاقه هم به این حوزه بوده فلان اینا. بنابراین سعی کنید ثبت کنید، اونا ارزشمنده، خاطرات خوبی براتون ثبت میکنه و انشاءالله که با موفقیت بهت انجام. توی جلسه پیش دفاع یادتون نره سوالتون، اونجا خیلی آماده باشید که خیلی بحثای سنگینی معمولا میشه، خیلی سنگین و روی کردن متفاوته. گاهی اوقات اول جلسه خوبه اصلا دل خوش نباشید، بذارید تا تموم شه، یعنی کاملا طوری عرض کنم خدمتون جلسه رو هندل کنید که تا آخرش که بیرون نرفتید هنوز جلسه تموم نشده. من یه مثال میدارم، اون جلسه ای که هفته گذشته بود خدمتون عرض کردم، اون جلسه ابتدا شروع کردن، خب اساتید استاد راهنما یک تمجیدی کرد و تشکر از فعالیت هایی که اون دانشجو داشته و بعد داورای اول و دوم خیلی خوب صحبت کردن، گفتنشون کارش خوب بوده، یه مسائل شکلی رو گفتن، گفتن اینا رو کامل کنه، اینجا مثلا ترجمه ها درست انجام نشده، اینجا پا نمیسته، معمولا یک مقدار اشکالات اینجا باید ارتباط بیشتری برقرار، اشکالات اینجوری. خب خیلی خوب پیش رفت و دانشجوام خیلی خوشحال که همه دارن تعریف کنن و اشکالاتی هم که گفتن جزئی و فر. رسید به داور دوم خارجی که داور آخر بود، یه دفعه جلسه عوض شد، ایشون شروع کرد هم اشکال ماهوی و حتی فلسفی و ساختاری و روششناسی و همه رو شروع کرد اشکال گرفتن. بعد بقیه یه داورا اونا هم شروع کردن. آره دیگه، ما اینجا میگیم منظورمون این بود، خب اینجوری بعد انجام میدادید، نه اینجا هیچ اصلا جلسه تغییر کرد، یعنی یک سره عرض کنم خدمتون از سمت داورا بازخورده دوباره اصلاحات بیشتر اینجوری انجام بده، اونجوری انجام بده. خلاصه یه طوری شد که تقریبا یه ده روزی هم ما بنده وقت گذاشتم با ایشون که دیگه حسابی همه اصلاحات اعمال کنیم، تقریبا میگم شاید مثلا یه ویرایش بنیادی رو کار ایشون انجام شد. بنابراین خیلی دقت کنند دانشجو دکترا، مهمترین جلسه پیش دفاعه و خیلی باید مراقب باشید. سلام خوشحال. و تا جلسه هم تموم نشده خیالتون راحت نشه، یعنی وقتی تموم شد دفتید بیرون دیگه اون بار خیال، نه اینکه خب اینا که الان دارن تعریف کنه، یه دفعه اون داور آخر دیگه تا جبران میکنه همه و خب اشکالم زیاد میگیرن جلسه دکتراست. نکته مهم دیگه که الان یادم اومد برای جلسه قبلا هم البته اشاره کردم چندیما، دانشجو دکترا رو معمولا اجازه این که استاد راهنما مشاور دفاع کنن نمیدن، خیلی کم و خیلی من اینکه فضای مناسبی باشه و مثلا آشنا باشن اجازه بدن فلان، ولی معمولا دانشجو تو جلسه پیش دفاع و دفاع دکتر که حالا دفاع معمولا فرمالیته است، پیش دفاع میگن که ایشون میخواد اجتهاد بگیره تو این حوزه، میخواد دکترا بگیره، بعد خودش دفاع کنه، نه اینکه استاد راهنما و مشاورش بیان شروع کنن دفاع کردن. بنابراین خیلی دقت کنید که خودتون هستید اونجا، این تسلط مطالعه و غیره خیلی مهمه. یک
نمیدونم اینو اون جلسه گفتم یا نه، یک فایلی درست کنید عنوان سوالات احتمالی، پرسش های احتمالی. اگر احساس کردید که پرسش هایی ممکنه توی جلسه دفاع از کار شما مطرح بشه، این پرسش ها از کجا در میان؟ یا چیزایی که خودمون مثلا عرض کنم خدمتتون در حین کار باهاش مواجه شدیم و احتمال میدیم داورا سوال کنن. مواردی که استاد راهنما و مشاور میگن بهتون، مثلا میگن که ممکنه اینو ازت سوال کنن و مثلا دقت کن فلان. بنابراین این پرسش ها خیلی خیلی ارزشمندن. یه فایل ورد برای دانشجو ارشد هم تو هیچ فرقی نداره، یه فایلی درست کنید پرسش ها و پاسخاش هم بدونید دیگه. مطمئن باشید بیشتر سوالاتی که مطرح میشه از همین پرسش هاست، یعنی از داخل همین پرسش ها از شما سوال میپرسن و شما میتونید اونجا آماده هستید و خیلی خوب جواب بدید و اون مشکل رو حل کنید. خب اگه با سوالی هست من نخیر. آره اون بحث کلیه، یعنی مهارت کلیه ما جلسه بشه. آره ویژه خود همین عرض کنم خدمتتون. بله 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 گفتم خیلی مسلط باشن رو کارشون، خیلی خوب. حتی گفتم پاورپوینت هم همینطوری باشه، یعنی حتی لازمه پاورپوینت رو بذارن کنار و خودشون شروع کنن روی کردن به این صورت. خب بریم، اگه سوالی نیست سراغ بحث امروزمون. همه آماده باشن سراپا گوش. امیدوارم جلسه‌تون هم تمامش کنم، بحث خیلی خوبیه و کاربردیه. ما وسط روش شناسی پژوهش بنا به درخواست دوستان یک کاتی زدیم، فعلا البته استاپ فریزش کردیم چون قرار شد که بیایم رو بحث پژوهش در محیط وب و بگیم که لازمه و بعد بریم سراغ ادامه روش. آره آره همیشه بی حوصله همه مرا روش ها، ولی همه مشکل پیدا میکنم. بعد عرض کنم خدمت ادامه میدیم انشاءالله، ادامه میدیم. اونا رو هم نیومدی دیگه جلساتی که بعد میومدی نه آخر. خب بعد عرض کنم خدمت شما که بعد انشاءالله ما جلسه های همه پژوهش در محیط وب رو شروع میکنیم تا آخر سال انشاءالله تمامش میکنیم. برای اون خیلی کاربردی و بعد عملی هم هست و اینا. از جلسه آینده همه دوستان دیوایس هرچی دارن بیارن، اگه با گوشیتون راحتید با گوشی، اگر نه حتما لپتاپ بیارید، حتما بیارید و یا تبلت بیارید، چون باید تجربه یه جستجو داشته باشید، سرچ اکسپریانس میگن. ولی اگه همینجوری من بگم گوش بدید خیلی چیزی بهتون اضافه نخواهد شد، باید خودتون هم تمرین کنید. عملیه، کاملا عملیه. بنابراین هر چی دارید، لپتاپ، گوشی، تبلت، هر چی میخواید بیارید سر جلسه چیز کنید. آقای شمس‌الدینی هم انشاءالله به ما کمک خواهند کرد. خب ما برای از جلسه هم نشون میکنیم. این جلسه من فهم کردم گفتم ادامه روش‌شناسی رو بگم بعد کات بزنیم، بعد دیدم که دوباره اینجوری خیلی مناسب نیست. دیشب ای فکر کردم چی بگم و رسیدم به این که یه کار، یه بحث کاربردی خوب بگم که انشالله براتون هم خیلی مفیده، تو پژوهش هم خیلی مورد استفاده قرار میگیره. قبلا که این بحث رو نداشتم من در خیلی کاربرد اصطلاحنامه در فرآیند پژوهش. اصطلاحنامه یه ابزاره که حالا من توضیح خواهم داد و بعد ببینیم توی پژوهش چقدر میتونه به ما کمک کنه، اونقدر که بهش وابسته خواهید شد و مرتبا باید از این ابزار استفاده کنید. چی هستن این اصطلاحنامه؟ ببینید ما تو هر حوزه علمی، تو هر دومینی یا هر دیسیپلینی، حالا اینا معمولا معادلم گرفته میشن، یه مجموعه از مفاهیم داریم. مثلا میگیم علم دانش مدیریت، میگیم علم اطلاعات، علم روانشناسی. اینا مجموعه از مفاهیمن که کنار هم قرار گرفتن با یک الگوهای رابطه‌ای مشخص تو هر حوزه علمی. یک سری، پس هر دومین، هر رشته‌ای، هر حوزه علمی مجموعی از مفاهیم، یعنی یه سری کانسپت داریم که این کانسپت ها بر اساس الگوهای مشخصی با همدیگه مرتبط شدن، کنار هم قرار گرفتن و اون علم رو میسازن، پیام‌های اصلی اون علم رو ارائه میدن. خب این که ما میگیم معرفت و نالج و اینا، شناخت این مفاهیم و ارتباط بین اونهاست. میگه من میگیم این شخص تو این حوزه تسلط داره، یعنی هم مفاهیم میشناسه هم روابط بینش درست شد. خب از ابتدا برای
مقاصد مختلف که حالا ما اینجا بیشتر ریسرچ رو در نظر میگیریم، هدف این بوده که این مفاهیم شناسایی بشن، کنار هم قرار بگیرن، الگوهای رابطه ایشون کشف و بازنمایی بشه، نشون داده بشه، تا بتونن بر اساس اون اصطلاحاً نالج استراکچرها رو نشون بدن، ساختارهای دانشو، ساختارهای دانشین رو بازنمون کنن، نشون بدن که این علم یه دانش مدیریت اینه، چهار تا حوزه کلی داره، این چهار تا حوزه کلیش تقسیم میشه به هر کدوم به یکی 10 تا، یکی 5 تا و همینجوری زیر مجموع، یعنی بهش میگن ساختاره. میخوان این ساختارها رو در بیارن. خب یکی از ابزارهایی که از ابتدا بهش توجه شده اصطلاحنامه ها بودن. اصطلاحنامه یه مجموعه از اصطلاحات هم، اصطلاحات یه رشته یا یه حوزه، مثلا میگیم اصطلاحنامه فقه، اصطلاحنامه فیزیک، اصطلاحنامه جامعه شناسی، اصطلاحنامه زیست شناسی و غیره. یعنی در حوزه های مختلف وقتی میگیم اصطلاحنامه فیزیک، یعنی تمام مفاهیم حوزه فیزیک رو شناسایی کرده و بینشون روابط منطقی برقرار کرده، برای اینکه ما بفهمیم اینا با هم چه ربطی هم دارن. حالا بیشتر در مورد اصطلاحنامه توضیح میدم. خب گلاسری ها یعنی واژه‌نامه های تخصصی. کاری که گلاسری ها میکنن اینن که اصطلاحات یه حوزه رو در میارن، تعاریفش رو میارن، دفینیشن ها. یعنی شما اگه دنبال تعریف یک اصطلاح در یک حوزه خاص هستید، میرید سراغ گلاسری ها. مثلا میگیم گلاسری حوزه کمپیوتر ساینس، علم رایانه، اونجا وقتی شما برید تمام اصطلاحات کامپیوتر اومده یکی یکی توضیح ده. اما اصطلاحنامه تفاوتش چیه؟ اصطلاحنامه تفاوتی اینه که ارتباط بین این اصطلاحات رو نشون میده. حالا یا تعریف هم میاره، آره اصطلاحنامه جایی تعریف هم میاره، یعنی اهم از گلاسریان حالا نشون میدم، ولی خودشو اصلشونه که میگه این مفاهیم و اینم ارتباطات بینش. اما در قالب همینجور که میبینید اصطلاحات هستن، یعنی در قالب ترمن، ترم ها، مدل ترم، ترم ها یا وردن یا فریزن یا اسمن یا واژن یا عبارتن، یا اسمن یا عبارت اسمیان، خارج از این نمیدیم، صفت و قید و اینا نمیاد، به ندرت، خیلی کم، مثلا تو شاید تو اصطلاحنامه روانشناسی تندخانی رو ببینید که قیده، ولی خیلی، یعنی همین یه دونه است مثلا، یا اسم باید باشه یا عبارت اسم. اصطلاحات اصطلاحا بهشون میگن ساروگیت، نمایندگان مفاهیم. خیلی دقت کنید، برای اینکه من الان میخوام برم چند تا اصطلاحنامه خوب بهتون نشون بدم و برید کار کنید و خیلی هم بهتون کمک میکنه و اصلا دیگه احساس اینو خواهید داشت که بدون اصطلاحنامه نمیتونید کار کنید، هیچ پژوهشی انجام بدید، ولی الان خوب بفهمید که رفتیم ببینید بدون اینا چیه، چه اتفاقی داره میفته. خب این اصطلاحات میخواد یه نمونه نشون بدم که یه سنسی داشته باشید، یه ارتباطی باهاش برقرار کنیم، بعد بریم سراغه. خب یکی از اینا رو من میارم، هم شما همین آدرس رو میتونید بزنید، fisores.irandoc.ac دو تا دات زدم، ac.ir. بعد اینا اصطلاحنامه ایراندوک. حالا من یه واژه‌ای رو سرچ کنم، مثلا چه، حالا من یه سرچی انجام میدم، مثلا یه اصطلاح بگید، مثلا یه، من خانم چیزو میزنم، مدیریت. اول این چه اصطلاحنامه‌ای داره، بعدا حالا اینو توضیح میدیم، نمیخوام برسم علوم زیستی و کشاورزی و مدیریت و فنی مهندسی و فلان. بعد شما اینجا میاد مثلا مدیریت ظرفیت رو توی فیزیک میبینید که بحث کامپیوتر هست، بعد اینجا گفته که اینو آورده capacity management، بعد هم گفته مثلا اصطلاح اهمش میشه DP management که من DP نمیدونم چیه، بعد اصطلاح اهم اونم میشه management، مرتبطش هم میشه performance، عرض کنم evaluation، ارزیابی حالا اثر بخشیش یا کارایش. یه سری اصطلاحن اینا که بینشون ارتباط برقرار شده، نگاه کنید دوستان، اینا ارتباطات اینا رو نشون میدن، این واژه ها BT RT و غیره، و اینا یه سری اصطلاحات، اصطلاحات ساروگیت هم،
یعنی این نمایندگان مفاهیم مفهوم حالت انتزاعی داره. منیجمنت چون منیجمنت چیه؟ خب یه مفهومی تو ذهن ما داره، فرآیند کنترل و ارزیابی و رهبری و همه این چیزا که حالا میاد تصمیم گیری و غیره. خب یه سری بهش میگن مختصات این مفاهیم که تو ذهن ماست، ولی برای اینکه بیان بشه به عینیت برسه از حالت انتزاعی خارج ما بتونیم اینو در قالب پیام منتقلش کنیم، تبدیل میشن به اصطلاحات. اصطلاحات که در اصطلاح نامه میان در اصل همینن، یعنی اصطلاحاتی هستن که معادل متناظر مفاهیمی هستن که پشت اینها قرار دارن. درست شد؟ دست دادن، خیلی لطف کردی، مرسی. خب حالا پس ما یه مجموعه اصطلاحات داریم که این اصطلاحات ناظرن بر مفاهیم اون حوزه و بینشون ارتباطات معنایی برقراره. میگم الان میگم، صبر کن، خیلی بحث جالبیه. من خیلی تاکید میکنم، نمیدونم چرا یادم رفته مثلا اینو بگم تو این مدت، چون فوق العاده ارزشمنده. این سازهای مفهومی شبیه همین بحث. آره، سازهای مفهومی میگیم، کانسپچوال ها رو. آره همین. خب منطقه اینه یه ابزار، یعنی اصطلاح نمی، ابزاری که درست شده، یعنی خروجیه، یه برونداده. خب ببینید، مجموعه اصطلاحات یک رشته بینشون از یا یک حوزه دانش بشری بینشون رابط معنایی برقرار، رده‌ای و سلسله‌مراتبی که خواهم گفت، و توانایی اونو داره که اون رشته رو با همه جنبه‌های اصلی و فرعیش و وابستش، یعنی مفاهیم مرتبط در حوزه‌های علمی دیگر رو هم ترسیم می‌کنه و با به گونه نظام یافته منظور ذخیره و مقاصد جمعی که ما اینجا اینو امروز کار داریم تو پژوهش رو می‌خوایم بگیم نشون میده، ارائه میده. خب هدفش چیه؟ دقت کنید، یه سری از نشون دادن ساختار زمینی معین از دانش، بخواد یه حوزه رو دقیقا نشون بده و بگه که توی این حوزه چه اصطلاحاتی رد و بدل میشن که متناظر مفاهیم اون حوزه هستن. اصطلاحات استاندارد میدن، خیلی روی این تاکید دارم که تو فرآیند پژوهش خیلی کاربرد داره، خواهم گفت. برقراری نظام ارجاعات، این دوتا توی پژوهش خیلی خیلی کاربرد دارن، خیلی کاربرد دارن. و تاکید بر توجه به نوشته ها و نیازهای اطلاعاتی. من وارد مباحث دیدگاه اینفورمیشن ساینسش نمیشم، چون اون دوستانی که توی این حوزه آشنایی دارن و به در شما هم نمیخوره. من کلی میگم، میخوام کاروش در پژوهش بگم که به درد همه شرکت کننده های ما بخوره. این اصطلاحاتی که شناسایی شدن و ما در حوزه فقه مثلا الان اصطلاح نامه فقه 60,000 اصطلاح رو در بر میگیره، یعنی ما در حوزه فقه 60,000 اصطلاح شناسایی کردیم خانوم که اینا چی هن؟ مفاهیم حوزه فقه رو بازنمو میکنن. دقت کنیم، پس توی حوزه فقه 60,000 اصطلاح شناسایی شده. از کجا اینا رو میارن؟ سه تا پشتوانه دارن، بهش میگم پشتوانه انتشاراتی، یعنی متون اصلی فقه رو میخونن، منابع اصلی و هسته حوزه فقه رو مطالعه میکنن و هرچی اصطلاح هست استخراج میکنن ازش، اصطلاحات تخصصی فقه رو. دو، یوزرن، کاربران. کاربرای فقه، متخصصای فقه وقتی میخوان دنبال یک مفهوم فقهی بگردن از چی استفاده میکنن؟ از چه اصطلاحاتی استفاده میکنن؟ وقتی میخوان با هم سخنرانی کنن، میخوان صحبت کنن، از چه اصطلاحاتی استفاده میکنن؟ سه، پشتوانه سازمانی، که این مربوط میشه به حوزه سازمانی که من الان وارد این بحثش نمیشه، اینا اصطلاحاتی خیلی خیلی بحث مفصلی. این هستیم، درست شد؟ پس شما اون دوتا، یکی یوزر چی به کار میبره، یکی پدیده آورنده ها چی به کار بردن، اصطلاحات خاصی که تو اون حوزه اومده. فرهنگ منظور تو معادل دیکشنری هاست که معمولا دو زبانن، متضاد دو نشون میدن، یا مثلا یا چند زبانه. یه گلاسری داریم که توضیح دادم چیه، یه دیکشنری داریم که معمولا اینا چند زبانن، یعنی معادل های یک اصطلاح در زبان های دیگه نشون میدن. درست شد؟ اما اصطلاح نامه نه، توی یه حوزه خاص مهمتن الهاز تخصصی با گلاسری ها یکیه، هر دوشون اصطلاح تخصصی یک حوزن، اما با این تفاوت که سن و رابطه میاره که در گلاسری ها نمیاد، یکیش میاد.
سه نوع رابطه میاره که یکیش در گلاسریا میاد، دوتای دیگهش نمیاد که الان میگم چیان اینا. اینا خیلی مهمن. خب ما سه نوع رابطه بین مفاهیم در اصطلاح نامه داریم، سه تا رابطه. یک equivalence relationship یا رابطه هم ارز، یعنی رابطه هم ارزش، یعنی اینا لحاظ مفهومی یه ارزش دارن. مثل چی؟ مثل مترادف ها و شبه مترادف ها. میگیم نوگرایی و تجددگرایی اینا هم ارزش هم، معنیشون یک. میگیم کتابخانه دیجیتالی و کتابخانه الکترونیکی، یک معنیش. میگیم کتابخانه، میگیم مثلا نمیدونم تعلیم و تربیت، آموزش و پرورش، معنیشون یکیه، تو دو تا زبان مختلف بودن. پس میگیم دموکراسی و مردم سالاری، اینا یکیه معنیاشون. پس این توی اون حوزه نشون میده اصطلاحنامه که این مفاهیم با هم مترادفن، معنیشون یکیه، یعنی این که میتونید هر کدوم به جای همدیگه استفاده کنید و ارزششون وقتی بیان با هم یکی یکسانه. دو، شبه مترادفا. بنویسید، این به درد آخرتتون هم میخونه. من حالا ربطشو با عالم برزخ و سوالات اول قبر و اینا که اصطلاحنامه اونجا چه کمکی میکنه خواهم گفت. میگم واقعا میگم. خب بعدیش چیه؟ آره، حالا دنیاویش هم همینطور که چقدر میتونه کمک کنه. شیپ و مترادف کواسی سینانی میگه، یعنی چی؟ جنگ و صلح، زن و مرد، شب و روز، اینا اصلا متضادن، ولی چون با هم میان بهش میگن شیپ و مترادف. همیشه اینا با هم میان، روز و شب، مثلا خیر و شر، اینا عملا نگاه کنید معنی شما، ولی توی اصطلاحنامه به اینا به عنوان شبه مترادف نگاه میکنه، چون اینا عملا همیشه با هم تکرار میشن، مرتب با هم دیگه میان. این ترکیبش میگن شبه مترادف. حالا نکته بعدی، یه نوع رابطه دیگه. اصل رابطه در اصطلاحنامه این رابطه دومه، رابطه سلسله مراتبی، هایرارکیکال ریلیشنشیپ. این چی میگه؟ میگه این مفهوم وقتی میخواد بگه این مفهوم، برای اینکه این مفهوم نشون بده بیان کنه، میگه این اصطلاح دیگه. و پس من الان وقتی میگم هر این اصطلاح با این اصطلاح رابطه داره، یعنی این مفهوم با این مفهوم این رابطه رو داره، چون این اصطلاح متناظر اونا. میگه این اصطلاح نسبت به این اصطلاح مفهومش فراتره، عامتره، یا نسبت به این اصطلاح فروتره یا خاص‌تره. مثلا مدیریت علم اداره، آفرین، علم اداره اخص علم مدیریت. رهبری و مدیریت، رهبری اهم مدیریته، حالا اگه مساوی نگیریم. پس ببینید یه حالا تو حوزه ما مدیریت اطلاعات، سازماندهی اطلاعات، سازماندهی اطلاعات اخص مدیریت اطلاعات، چون مدیریت اهم این فراینده. سه نوع هم رابطه داره، دقت کنید خوب اینا رو یاد بگیرید که بعد رفتید از امروز شروع کردید اصطلاح نمستوده کردن بفهمید اینا رابطه هاشون چیه. یکیش whole part relationship میگن، کل و جز. دقت کنید این رابطه اینه، میگه چند تا جز با همدیگه یک کل رو میسازن. رابطه تهران با ایران، تهران در کنار مشهد و قم و عراق و اینها ایران رو میسازن. رابطه معده با دستگاه گوارش، معده و روده و اینا با همدیگه میشن دستگاه گوارش. همه سطح، دو سطح دیگرش هم هست، اینا نوعش رو فست بهش میگم، بعدم میگم هر تو. خب بعد عرض کنم خدمه تو، حالا اصطلاح میگم فست یا چهریزه، اینم بدونیم یعنی چی. یعنی میگه رابطه سلسله‌مراتبی فستش یا چهریزه چیه؟ میگه کل و جزه، یعنی چند تا جز با هم دیگه یک کل رو میسازن. رابطه مثلا این موس با اجزایی که این موس رو ساختن، چیزایی که این موضوع ساختن، این رابطهش میشه کل و جز. یک. دو، جنس اسپسس، رابطه جنس و نوع، رابطه پرندگان با کبوترها، رابطه گربه‌سانان با ببرها، رابطه دولپه‌ای‌ها با لوبیا، دولپه‌ای یا تکلمه، دولپه‌ای‌ها با لوبیا، یعنی اون جنس این نوعشه، درست شد؟ این هم یه رابطه است که خیلی هم تو حوزه علوم، تو علوم خیلی استفاده میشه این جنس و نوع، خیلی یعنی تداولش بیشتر از بقیه است، بیشتر استفاده
نه جنس و نوع، این نوعی از این حساب میشه. میگید روانشناسی پردازش اطلاعات، مثلا روانشناسی پردازش اطلاعات اخص روانشناسی یادگیریه، رابطه شون چیه؟ جنس و نوع. یه نوع روانشناسی یادگیری یعنی خاص میشه روانشناسی یادگیری. زرچو نه اون با هم میسازن دیگه. زرچو ها ادویه جات اگه بگی درست، مثل خشکبار پرتقال سیر مجموعن مرکبات. ببخشید مرکبات پرتقال، خشکبار نمیدونم مثلا پسته، حیوانات اسب. اینا میگن رابطه جنسونا اخصن، ولی چه نوع؟ بله دیگه، آره دیگه، ما میخوایم بگیم اینا همه سلسله مراتبی هن. آره اون نه، مجموعه و زیر مجموعه بیشتر روی کل و جزئه، یعنی با هم دیگه این مجموعه رو نشون درست میکنن، میشه رابطه هول پارت. اعم و اخص میگیم به اینا. نه باید، حالا اینکه ارث ببره اینا یه بحث دیگه است، اون بحث وراثته. این که در کنار اجزای دیگه اون کله رو بسازه، اون یه بحث دیگه، وراثت متفاوت میشه، ممکنه توش وراثت هم باشه. خب جنس اسپسز هم پس گفت. یه مدل یه نوع دیگه هم داریم، اینستنس، بهش میگن موردی یا مصداقی. مورد یا مصداق یعنی چی؟ دریاچه ها دریاچه البرز، رشته کوه ها رشته کوه زاگرس، کشورهای آسیایی ایران. یعنی این یه مصداقی از اونه، یه نمونه ای از اونه. انسان ها من و شما، ما یه نمونه ای از انسان هاییم. انسان ها یه موجودیت کلی نیست ما همه با همونو بسازیم، انسان ها مثلا ما اینا ما رابطه مصداقیه مثلا، یعنی یه نوع، یک نمونه از اینه، یک نمونه از اینه، یه مثالی از اینه. سومی رابطه که الان خیلی مود شده، حالا اصطلاحی یعنی خیلی کاربرد داره، این همه مهمتره، اسوسییتیو ریلیشنشیپ، یعنی رابطه وابسته یا همبسته میگن. رابطه وابسته یا همبسته چیه؟ رابطه وابسته یا همبسته اگر اینو میگن بین دوتا مفهوم رابطه باشه اما نه هم عرض باشن نه سلسله مراتبی باشن میشن وابسته. یه بار دیگه میگم، رابطه هم عرض رو گفتیم، علاوه مفهومی معنایی یکی، یعنی رابطه هم عرض یعنی اصطلاحاتی که بر مفهومی واحد دلالت دارن. مفاهیم میتونن در قالب چند اصطلاح بیان بشن، هر اصطلاح میتونه بیان کننده چند تا مفهوم باشه تو بافتای مختلف. مثل همون واژه چیل که میگیم صندلی میشه رئیس دانشکده میشه، بعد بستگی داره کجا استفاده بشه. پس این رابطه شون یک به چند یا چند به یک بهش میگن، کاردینالیتی شون یک به چند چند به یک. حالا اون اصطلاحاتی که با هم دیگه به یه مفهوم وصل میشن اینا میشن مترادف هم ارزش. و شیف مترادفارم گفت توی رابطه سلسله مراتبی هم سه مدل گفتیم، اینا اعم و اخص نسبت به هم، یعنی رابطه شون حتما یکی خاص‌تر یکی عام‌تر، اینجوری بین دوتا اصطلاح. اگه رابطه باشه نه هم عرض باشن نه سلسله مراتبی، اصلا هم عرض عین عین و ذات باشن، کنار هم باشن، وابسته باشن ولی به همدیگه، بهشون میگن رابطه وابسته. میگن هرگاه مفهومی مفهوم دیگر رو در ذهن متبادر کنه رابطهش میشه رابطه وابسته. درست شد؟ مثال میزنم، شما الان مادر رو میشنوید چی میاد تو ذهنتون؟ چی میاد؟ مادر، بچه، شما نه تناظر نیستی. آهان تلازم میشه، تلازم یکی از انواعشه. احسن، تلازم دقیقا این دوتا رابطهشون باعث است. تلازم ذهنی ها، نه اینکه همنشینیشون توی مت، همنشینی تو مت چون ممکن مثل شپ مترادفان بشن. آخه همنشینی ها خودشون اکیورنس میگن، خودشون میشن اینا یه نوع رابطه وابسته. و اما
آنچه شنیدنش دیگری رو در ذهن متبادر میکنه. مادر میشوی چی میاد تو ذهنتون؟ عیسی. شما بچه دیگه؟ شما خانم؟ الان مادر، روز پس روز مادره دیگه، باید برید تدیه بخرید. این مهربانی. شما ایثار. شما من یه مثالی که تو ذهنم هست، این که مثلا مثل رابطه پرخاشگری با تماشای دقیقاً میتونه دقیقاً این رابطه است. حالا مادر میشنوی چی میاد تو ذهن پرخاشگری؟ برام تداعیگر یه چیز، یه وسعتیه. وسعت دیگه. اینا میشن رابطه های هم وابسته با هم، همین جوری هم درست میشه. یعنی با معنی اصطلاحش نه، به اینا که هر دوشون در قالب اصطلاح میان، یعنی هر کدومو میشنویم اون یکی میاد تو ذهنمون. میگیم اسب از سواری. یه مثال دیگه بزنم. فرض کنید من میخوام اصطلاحات وابسته با عراق رو بنویسم، تو اصطلاحنامه بیارم. شما وقتی عراق رو میشنوی چی میاد تو ذهنتون؟ عتبات. دیگه جنگ. دیگه اشغال نظامی، داعش، نمیدونم سردار سلیمانی، ایوان کسرا. اینا میشن وابسته های کلمه عراق. یعنی وقتی عراق میاد عراقتون خیلی به ندرت میاد و ذهن شما اومد. اونا که متداوله. پس وقتی ما این واژه اینو بهش میگن چی؟ از این برنامه هم دارن توی تلویزیون، الان امشب پخش میشه. میرن تو پارک مثلا به آقا میگه شما مادر میشنوی چی میگه؟ نمیدونم سلطان غم. اون یکی میگه نه فلان. همینه، همین رابطه وابسته یا همبسته، اسوشیتیو. نه نه، اون شما یه اصطلاحو داری میگی که معانی متفاوت داره و توی کانتکس یا بافتای مختلف معنی متفاوت میده. درست شد؟ وقتی بگن که مثلا میگن مثلا میگن زنی که به یک نفر مثلا به این بچه یک سال شیر داده، حالا دارید در موردش صحبت میکنید، آیا مثلا این بچه بهش ارث میرسه یا نه؟ اونجا میاد تو ذهن که این مادر نوع دومه. چی بود؟ رضایی. ولی مثلا اون اولی نه، اون مادر زیستی و ژنتیکیه. نه، این دو تا اصطلاحن، معانیشون هم متفاوته ولی به هم وابستن. مثلا کتابخانه و مطالعه. متبادر میشه. دقیقاً. چای و قند دقیقاً رابطه‌شون وابسته است به هم دیگه. البته الان شکلات و اینا اومده ولی خب بیشتر قند میاد. ببخشید معذرت. یعنی شما قند الان ببرید میگن چاییش کو. چای ببرید میگن قندش کو. اینجوری کاملا درست. یعنی چی؟ ممکنه. نه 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 نه. آها، دو تا رابطه با هم نه، نمیشه. اونجوری نداریم. نه. نه. بعد میگم چی کار میکنن. اون موقع بعد بیایم تو از لحاظ اینا خیلی تخصصی بود سوال. حالا شما بدون نه اینجوری. ولی خیلی تخصصی بود. بعد خاصی بعد جلسه توضیح میدم. بفهم. این اصطلاح همبسته چجور تعیین میشه؟ مثلا مثل مثال همون مثال مادری که گفتی. خب من فکر میکنم هر شخصی با توجه به اون موقعیتی که داره یا اون حس و حالی که داره، اون لحظه که همبسته یا یک وابسته نسبت به اون تعیین میکنه. این به طور کلی قانونش چجوریه؟ مثلا بافت دیگه، بافت عرض کردم. تو بافت فیزیک این واژه اینو میاره تو ذهنمون. تو بافت زیست شناسی این اصطلاح رو میاره تو ذهن. یعنی یه جورایی ملاکش حتما دومین یا حوزه است. خب علاوه بر اون رایج بودنش هم موثره که متداول باشه باز تو اون بافت. چون اصطلاحنامه فقط محدود دومین بیستن اینا. یعنی میگن اصطلاحنامه ها چیان؟ دومین بیست، یعنی مبتنی بر یک دومین خاصن. دیدی تو تعریفم گفت یه رشته خواهد، تو اون رشته متابع. من مثال مادر گفتم که بیشتر یاد بگیرن دوستان، چون حالا
حوزهشون علم اطلاعات نبود، یه خورده بیاد تو ذهنشون منظور چیه. بله حتما تو اون حوزه مثل رابطه فهرست نویسی و نمایی سازی، این دوتا با هم اهم و اخص نیستن، دوتا موازی هم نه، هم عرض عرض و طول اینجوری هم. اینا فهرست نویسی نمایی سازی هم نه، فهرست نویسی و رده بندی اینجوری میشه، ملاک بافته یا دومین. خب بیایم دوستان اینجا من یه مثال اینجا آوردم، مثلا این مال استلانم اصول فقه اومده یه واژه‌ای رو آورده، الان خب یه سری الان هم طلبه داریم اینا رو خوب میدونن، هم دوستانی که رشته الهیات و معارفن، هم عرض کنم خدمت شما حقوقی ها اینا رو خوب متوجه. مستحب گفتی اصطلاح داره من مستحب در اصول فقه، پس حوزش اصول فقه، حتما باید دومین مشخص. چه اصطلاحاتی مترادف هستن، هم معنی هستن با مستحب؟ احسان، سنت، سنت زوائد، سنت هدا، فضیلت، اینا در حوزه اصول فقه معنی شما مستحب یکیه. حالا برای اینکه یک دستی پیش بیاد، یکی از اینها رو میگن اصطلاح مرجح، بقیه رو میگن اصطلاح نامرجح، یعنی اصطلاحی که ترجیح داده شده استفاده بشه، بقیه اینا نامرجحن. یعنی به شما میگم اگه میخواید اینا رو بین اینا به کار ببرید، مستحب بهتره، مستحب رو به کار ببرید. درست شد؟ حالا ملاک چیه برای مستحب، انتخاب مستحب؟ تداول نزد اهل فن، متخصصای اون حوزه کدوم رو بیشتر به کار میبرن، اون میشه پریفرد یا مرجح، ترجیح داده شده یا انتخاب شده. رشتتون چیه؟ روانشناسی. خب دو تا اصطلاح بگو که معنیشون یکی میشه. یادم نمیاد روانشناسی. ناهوشیار و ناخودآگاه. دو تا اصطلاحن که معنی واحدی دارن. کدوماش به نظر شما بیشتر استفاده میشه و همه تو متنا میارن یا کار ناخودآگاه؟ آفرین، اینجا میشه ناخودآگاه پریفرد، ناهوشیار میشه نام پریفرد، ولی میاد اونم استفاده میشه، مثل نوگرایی و مدرنیته و تجددگرایی. خب شما میگید نوگرایی بیشتر استفاده میشه، ولی خب مدرنیته تازه بیشتر استفاده میشه. تجددگر نوگرایی معنیش یکیه، ولی اینا این مثلا مدرنیته بیشتر نویسنده ها یا کاربرا اون پشتوانه که گفتم اونا بیشتر به کار میارن، منتها اون حوزه ها اگه توی عام مردم به کار میارن نه. تو این حوزه خاص اصول فقه متخصصای این حوزه وقتی می نویسن یا حرف میزنن بیشتر اینو به کار میارن یا سرچ میکنن. درست شد؟ الان میگم پس اینجا بچ که اومده یعنی به جای مستحب، به جای ایناست، اونا نامرجح هستن. حالا بعد میگم کاربرش توی پژوهش چیه. مثلا شما میخواید به کار ببرید، ببینید کدوم اصطلاح متداول تو متنتون بیارید، نه اینکه بزنیم چون تو مت اورد سنت زوائد، ما هم سنت زوائد. حالا میگه چقدر تاثیر داره این. دوم یه کدومشون باید قلعه پی، نه نمیشه دیگه، بالاخره یه کدومش همون یکی بیشتر استفاده میشه. اینجوری که نمیتونید در بیارید از موتون، خب 51% میشه. ملاک چیا هستن؟ دقت کنیم، گفتیم دو تا پشتوانه داریم، یا کاربرا یا منابع. منابع هسته اون حوزه. تو منابع هسته و منابع مرجع و اصلی حوزه روانشناسی بیشتر میگن ناخودآگاه یا میگن ناهوشیار؟ هر دوش. تو اون منابع اصلی کدوما بیشتر میاره؟ نه فروید که انگلیسیشو گفته، اصلا فارسی نگفته. خب آره دیگه، خب ناخودآگاه بیشتر استفاده میشه، ولی کدوما بیشتر؟ دور نیستن اینا، ما نمیگیم دورن. آره بحث چیزی داره انجام دن، روانشناسانه. بله بگیم انسان بیشتره. بله مثلا حیوانات خیلی کم تو بافت فلسفه، ولی ممکنه تداولش بیشتر باشه از انسان. اینجوری
دقیقاً بله بله کاملا ممکنه به مرور زمان افراد اینو میخواست بگه، همین که به مرور زمان یا منابع نویسنده ها یه اصطلاح دیگر بیشتر به کار اون قبلیه میشه نامرجع، همیشه مرجع و نامرجع ممکنه عوض بشه. بله خب الف و این اصطلاح اعم یعنی مستحب در حوزه اصول فقه زیر مجموعه محکومون بهه. محکومون به اصطلاح عامتریه، چند تا ممکنه زیر مجموعه دیگه هم داشته باشه. اصطلاح اخص مستحب اصلی، مستحب غیری، مستحب مشهود، مستحب مطلق، انواع مستحب هستن، رابطهش میشه جنس و نوع. یعنی خود مستحب چند تا زیر مجموعه داره، یعنی و این مستحبای خاص همه اینا یه نوع مستحبن، ولی مستحب اصلی و مستحب غیری فهم. الف و واو یعنی اصطلاح وابسته، استحباب و امر استحبابی وابسته مستحبن، اینا تو منابع مختلف این یکی اون یکی هم تو ذهن میاد و غیره. حالا بعد البته خیلی خوبه، خیلی برام جالبه این سوالا میپرسید، همه تو علاقه مندید به این حوزه، ولی فعلا اینا شد به کلی قوانین داره پشتش که چجوری اینا انتخاب میشن. آره خب اینجا نها کنید ساختار دانش، اگه نگاه کنید اینجا اومده چیکار کرده، یه حوزه علوم قرآن رو ببینم میاره اینجوری نظرم این حوزه علوم قرآن رو به صورت درختی داره نشون میده. رابطه سلسله مراتبی باعث میشه شما چنین ساختاری داشته باشید، یعنی علوم قرآن یه حوزه است، یکی از مباحث اصلی زیر مجموعه علوم قرآن دلالت الفاظ قرآنه، دلالت الفاظ قرآن خودش اهم از مطلق و مقید، عام مخاص، نص و ظاهر، محکم و متشابه، و محکم و متشابه خودش دو نوعه، یکی محکم یکی متشابه. همینجا این پرانتز رو بگم، اونجا هم یکی داشتیم تو اسلاید قبلی هم یادتونه یه پرانتز بود دیده بودید خیلی توجه کردید، پس یه دونه بود فعل نوشته بود سنت تو پرانتز نوشته بود فعل. اینا چیه؟ اینا که تو پرانتز میاد تو اصطلاحنامه هر چی جلوش تو پرانتز اومد بهش میگن کوالیفایر یا توضیحگر. اگر ما اصطلاحی داشته باشیم که تو حوزه‌های مختلف استفاده میشه برای اینکه اشتباه نشه، یعنی ما الان متشابه و بازم تو حوزه علوم قرآن داریم، ولی برای اینکه خاص بشه اون ابهام از بین بره که منظور کدوم متشابهه، گذاشتن جلوش محکم، یعنی متشابهی که در محکم و متشابه آیات محکم و آیات متشابه کار میره، نه متشابه دیگری که در حوزه علوم قرآن وجود داره. میگه حرکت تو پرانتز میزنه فلسفه، بعد دوباره حرکت تو پرانتز میزنه فیزیک، میگه من میگم حرکت منظورم حرکت فلسفیه، میزنم وقتی میگه فیزیک میگه منظورم حرکت فیزیکیه. این هم بهش میگن توضیح کرد که ابهامو از بین ببره. خب ما چند تا نمایش داریم تو اصطلاحنامه ها یا الفبایی هن که دقت کنید الان میخواییم بریم ببینیم بفهمیم این چه، یا نمایش الفبایی دارن تو اصطلاحنامه به این معنا که اصطلاحات یه حوزه اصطلاحات مرجع به صورت الفبایی زیل هم میان و دیگه و اصطلاحات که هم باهاشون مرتبطن زیر اون اصطلاح میان. اینجا دیگه اینجا یه مدل یه دونه چی بود این مثال مستحب بود داشتیم اینجا الان مستحب دوستان نها کنیم به این کل این یعنی مستحب با زیر مجموعهش درست نشون میده، میگن ورد بلاک یا بلوک واژه. بلوک واژه یعنی چی؟ یعنی یه اصطلاح مرجح یا مرجحه در ردیف الفبایی خودش و تمام اصطلاحاتی که باهاش مرتبطن زیر مجموعش میان. درست شد؟ مستحب اینم زیر مجموعش، اینو میگن یه ورد بلاکه. ورد بلاک یا بلوک واژه. حالا این مستحب الان تو حرف میمه، حالا قبل از مستحب اصطلاحات دیگن، این اصطلاحات همه میرن این تو حرف میمه، این میمه، این تو حرف الف، این امر اصطلاح، هر کدوم اینا میان زیر مجموعهشون اصطلاحاتی که باشون مرتبطن نمایش داده میشن، اینو میگن نمایش الفایی که متداول ترین نوع نمایشی، یعنی همه میرن سراغ این.
نمایش نظام یافته داره و درختی اینا که خیلی اینا نمیخوام توضیح بدم، فقط بدون نظام یافته درختی سلسله مراتبی نشون میده، فقط بین اصطلاحاتیه که سلسله مراتبی میان. حالا این وقت شد باید توضیح میدیم. مثل چارت های سازمان، یعنی حالا میتونه گرافیکی باشه میتونه گرافیکی هم نباشه، همین با تو رفتگی زیله هم نشون بده، معمولا با تو رفتگی میان تو مت. خب چی؟ آره دیگه، روش ابزاریه که ما استفاده میکنیم دیگه. بعد حالا ولی تو همه رشته ها هست، برای همه رشته هاست ما این... یعنی مطالعاتش چی جور درست شه و فلا اینا تو وزن متا. حالا بریم یه چند تا مثال ببینیم اینجا چی بوده. اینا انواع اصطلاح نامه هیچی، خیلی تخصصی میشه، بریم اینجا مثال ببینیم. خب من اینجا یه دونه چیز نتورک رو دیدم، خیلی قشنگ بود. نتورک اصل نمایش، دیداری یعنی با استفاده از آیکونای گرافیکی و اینا نشون میدم. حالا نشونتون میدم، الان دیداری یه دونه نشونتون میدم. نتورک داریم اینجا، من چی زدم الان جواب بدم؟ سرکوت، نتورک یه چیز دیگه بود اینجا زدم. نتورک الان چیز رو نشون، اون سوال شما رو الان جواب بدم، یه لحظه ببینم درست زدم. دوباره همچنین اصطلاحی، این خیلی خوشگله، زیاده این چقدر قشنگه. این خب اینو دیروز پیدا کردم برای امروز. ببینید نتورک رو اینجا آورده، تو حوزه‌ش هم چی بوده؟ فیزیک بود، درسته؟ آره تو حوزه فیزیک آورد. خب تو حوزه فیزیک اومده، نگاه کنید انتی معادل اخصه، یعنی نروبر ترم، اصطلاح اخص. بی تی یعنی برادر ترم یا اصطلاح اعم. آر تی یعنی ریلیتد ترم یا اصطلاح وابسته یا مرتبط. پس اونجا چیا بودن؟ بیج داشتیم، تو انگلیسی میشه used for. بنویسید بیج مساوی است با used for، ایدی میخوره used for. الف و خ داشتیم میشه انتی، الف و این داشتیم میشه بی تی، آفری الف و واف داشتیم میشه چی؟ آرتی. درست شد. یه دونم یوز داریم که حالا میگم اون چیه یوزه. نگاه کنید اینجا الان سلسله مراتب آورده، میتونیم بریم فارسیشو ببینیم، امیدوارم فارسیش هم همینجوری پرپیمون باشه. بله فارسی ببینیم که بهتر. نگاه کنید این الان چیکار کرده، این الان اصطلاح مرجحه، شبکه مدار. تو مدار که ارده توضیح کرد، یعنی اصطلاحیه که تو حوزه مدار استفاده میشه. اصطلاح اخصش آمیزنده باز تو حوزه مدار. اینجا نمیشه اخص دو، یعنی اخص اخص، این برای اینکه نمایش قشنگتری بشه، یعنی آمیزنده ابررسانشی زیر مجموعه آمیزنده است، آمیزنده زیر مجموعه شبکه است. باز ببینیم تا چند ساعت داره، تا سه تا. انتقال دهنده فاز زیر مجموعه شبکه است، انتقال دهنده فاز ریز موجی زیر مجموعه انتقال دهنده فاز، انتقال دهنده فاز MMIC زیر مجموعه انتقال دهنده فاز ریز موجیه. ببینید اخصه یعنی یه لایه اخصه، اخصه دو یعنی اخص اخص، اخصه سه یعنی اخص اخص اخص. این خیلی خاص داره اینا رو، اینا توی یه سطح، یعنی سه تا اخص داشته توی یه سطح. بله بعد ببینی تو مت چیه دیگه. آره برای چی میخواد، چی میخواد بنویسید. اینا میشن اخص ها. ببینید خیلی اصطلاح مفصل و قشنگی هم از در اصطلاح نامه فیزیک اومده. اینا چی هن؟ اینا وابسته هاشن. تحلیل شبکه اون شبکه بود دیگه، تحلیل شبکه، تحلیلگر شبکه. حالا شما رو هر کدوم که کلیک کنید اون میاد بیس قرار میگیره، تحلیلگر شبکه. اونجا چی داشتیم؟ شبکه مدار، اصطلاح وابسته، دو طرفش اومده. درست شد؟ هر چی میخواید اینجا میتونید سرچ کنید. یکی از جاهایی که باید مراجعه کنید اینه fisores.irandai.ac.ir. چه حوزه‌ای داره؟ بهداشت داره، جامعه شناسی، ریاضی، شیمی،
علوم زمین، علوم زیستی، علوم کشاورزی، فنیان فیزیک، مدیریت بحران. چی؟ حالا به اصل کاری ها میرسیم. خب پس این اصطلاحنامه علوم ایرانداک رو میگم، درست شد؟ اصل کاری ها در کانتکس خانم بختیاری. خب اینجا چی داریم؟ اونو دیدید، خیلی قشنگ هم هست، میتونید سرچ کنید، معادلای فارسیشو داره، انگلیسیشو داره. اگه این تیکا رو بردارید دیگه توی ارتقای بهداشت سرچ نمیکنه. من میتونم همه تیکا رو بردارم، میگم من حوزم زمین شناسیه، یه آقایی بود زمین شناسی مونده، من فقط توی این سرچ میکنم اصطلاح بمونده، بعد میگم چه فایده ای داره ها. حالا فقط میخوایم سرچ کنیم اینا رابطه ها نشون، تا حدودی حد زدید به چه دردی میخوره اینا، درست شد؟ خب کجا؟ آره اینجا رو نها کنید، یه اصطلاحنامه دیگه فیسورس که تو فارسی میگن تزاروس، بعد iska.ac.ai، این اصطلاحنامه علوم اسلامی در قومه که خیلی هم زحمت کشیدن و از طرف یونسکو هم بهترین اصطلاحنامه ایران شناخته شده. این هم خیلی کاربردیه، بیش از 350,000 اصطلاح داره و تو حقوق و اینام داره. بیشتر شما دوستانی که اینجا هستن این اصطلاحنامه به دردشون میخوره، حتی تو مدیریت اینام داره، ولی با روی کرده اسلام. خب اینجا یه سرچی بکنم، مثلا اینجا گفتن چی؟ آها اینو بزنم. این خب کاملتر هم هست دیگه، قشنگتره. بعد حالا ببینیم، عرض کنم خدمتتون، من ادوات قرآن رو سرچ کردم اومد اینجا. ادوات قرآن تو دو تا اصطلاح بوده، یکی ادوات قرآن که تو وحی، یکی معانی ادوات قرآن که تو علوم، عرض کنم خدمتتون، قرآنیه. من رو خود اصطلاح کلیک میکنم، اینجا اصطلاح میاره. اهمش میشه کلمات و حروف قرآن، اخصاش میشن دیگه احد و ادات اباهه و ادات ابتدای غایت و فلان و فلان فلان. اینم نمایش دیداری که خانم پرسیدن چیه، که قشنگتر میشه، ویژوالایزیشن دیسپلی بهش میگن، ویژوالایز دیسپلی، یعنی به صورت گرافیکی خور خوشگلتر. حالا این خیلی شلوغه اینجوری دردم شد، ولی نید حالا رو هر کدوم بزنید اونو نشون میده و هر کدوم یه رنگا معنی دارن. مثلا ببینید، آره مثلا ببینید این سبز اینجا یعنی اعم، اون یکی حالا وابستن احتمالا اونو رنگاشون فرق داره. ببین چقدر اینم اخص داره، یک عالم اخص عجیب. وابستش میشه معانی ادوات قرآن که فکر کنم سبز بود اینجا، نه آبی بود، یعنی وابسته است. ببینم میاره معانی ادوات قرآن، رو هر کدوم کلیک کنید مینه میاره. خب دقت کنید چی داره اینجا. 203 تا رابطه داره، یه چیز داره به نام فرهنگ نامه که اینو بقیه اصطلاحنامه ها ندارن و این خیلی ارزشمنده، مثل گلاسری عمل کرده، توضیح اون اصطلاح رو میاره، اونایی که تو چرتن توضیح اصطلاح رو اینجا نشون میده. حالا گفته این چیه اصلا، دربارش توضیح داده، یعنی غیر از این که من میام ادوات قرآن رو میبینم معنیش هم بهم میگه، غیر از این که بهم میگه با چه اصطلاحاتی توی این حوزه مرتبطه. هیچ اکسپرت، هیچ متخصصی در این حوزه نمیتونه همه اینا رو یه جا به شما بده، اصلا عالمه نمیدونم پدر علم نوین فلان بشینه اینجا شما بهش بگید با مباحث زیر مجموعه این مبحث این مفهوم چی میشه، همه رو نمیتونه بهتون بگه، حضور ذهن نداره که. ولی از تمام منابع استخراج شده، یه دفعه شما میگه این اصطلاح شما جایگاهش در رشته فلان در علم فلان کجاست، قشنگ نشون ده کجا قرار داره، کجا این درخت است و چیا باش مرتبطن. بیش از 3 تا حلقه، آها اون آره learning to learn، learning to learn، این از ابزارهای learning to learn آفره. خب پس فرهنگنامه هم داره، منابع هم داره، این هم خیلی قشن به شما میگه این ادوات قرآن من از کدوم کتاب های حوزه علوم قرآن استخراج کردم. این 5 تا کتاب، 5 تا کتابی که من رفتم خوندم، این متخصص ها رفتم خوندم و این استخراج کردم. نمایش هم حالا به این اینجا باز براتون خوب اگه بیاره که نشون نمیده، شاید هم نشون دهن لود نشده،
بهتون میگه الان چه کتابایی تو خود اون مرکز هست، فول تکست که از این اصطلاح استفاده شده و به عنوان اصطلاح نمایی اسان شده، اون کتابو میتونید ببینید. ولی فوق العاده این منبع خوبیه، یعنی فوق العاده به درد شما میخوره. حالا یکی دوتا اصطلاح بگید به من. احتیاط واجب. بکنم میده تو فقه دیگه، البته ممکن حوزه‌های دیگه هم باشه، یعنی ممکنه یکی بعد تو فلسفه داریم، اصول فقه داریم، منطق داریم، البته روانشناسی چی؟ اینم احتیاط بود، احتیاط واجب از حوزه موضوعات احکامه، به جای احتیاط لازم و مطلق و اینا اهمش احتیاطه، وابستش هم احتیاط مستحب که اینجا اومده. خوبه این؟ چی؟ راه برد. آخه راه برد تو چی؟ این خیلی راه برد کلیه. آره. راه برد ممکنه یه سر راه برد داشته باشه ولی ربطی به این حوزه شما شاید نشه. آخه راه برد خیلی کلیه. نه اصلا راه برد نداره. ممکن استراتژی استفاده شده باشه. استراتژی شاید بوده. ممکنه استراتژی. استراتژی داره. نامش استراتژی میگم خیلی راه. مرکز مطالعات آورده. این ریتش کردن. خب 19 مورد داشته. یه چی بود؟ یمانی. یمانی چیه؟ تو کلام باید بره پس. یمانی. یاران امامزا. اینه. تو اینه. اهمش یاران امام زمان، وابستش اینا هستن، پرچم یمان، جنگ یمان، خروج یمانی سفیانی. ببینید فرعینامه داره نه، همشون فرعینامه ندارن، یعنی دارن هنوز اینا وارد نکردن توی سایت. خب یه دونه دیگه هم ببینیم، اون دیگه هر کی هر رشته ای هستی داره دیگه، دیگه همه چی داره. opec.nlai.ir. آها خانم بختیاری این اصلی شما رو داره، این حقوق رو داره، حقوق اسلامی هم میگه، ولی خب همه رو آورده، مثلا حقوق جزا فلان، خیلی این کار بردیه. من اصلا نمیدونم چرا یادم رفته بوده بگم اینو تو این مدت، فوق العاده کار بردی. اصلا نمیشه بدون اصطلاح نامه ریسرچ کنید. حالا مثلا حقوق جزا سرچ کردم تو دوتا اصطلاح اومده، میره حتی این تنالگانه فرق میکنه. خب حالا بعد هم میگه بیایم اینجا opec.nlai.ir. درست شد؟ خسته شدی؟ خسته نشید که الان البته ما فکر نکنیم رو تموم کنیم، ولی خب بحث خوبیه، همون موتورای کاوش میخوره. توی این OPEC شما بیاید این ور یه چیزی، یه فریمیه اینجا، یه باکسیه زده جستجوی بانک مستندات. درست شد؟ من اول موضوع رو بگم بعد بقیه شو بگم. خیلی خیلی کاربردیه. اگه تا حالا از اینا استفاده نمی کردید الکی ریسرچ می کردید، اینجوری بهتون بگم. بریم تو موضوع، بقیه شم توضیح میدم. حالا اینجا یه موضوع میزنیم، همین نوگرایی. تمام اصطلاحاتی که نوگرایی توش آورده، اولا حالا بعد اینو توضیح میدم، حالا میگم همینجا یه یادم میره. نگاه کن من نوگرایی با همزه زدم، ولی اینجا بازیابی که بدونی که من هیچ سنسی داشته باشم که همزه زدم درسته یا نه. نوگرایی که آورده همه با یه هستن. اینا هم خود این نوگرایی با همزه میره جزء رابطه های هم عرض، میره تو مترادفا و شبه مترادفا و شکلای مختلف یه کلمه میاد، برای اینکه اگه کاربر سرچ کرد بازم اون براش بازیابی بشه. خب سبک‌های ادبی، مثلا حالا یه نوگر بحث خود نوگرایی، تجدد. حالا مثلا این تجدد ببینیم چیه. شما اینجا کلیک میکنید، ورد بلاکش باز میشه، گفته تو سرموانهای موضوعی موضوع تجدد به جای مدرنیته مدرنیسم نوگرایی. پس میگه تجدد رو به کار برید. مرتبط میم یعنی مرتبط،
یا وابستش هم تمدن جدیده. درست شد؟ یه موضوع دیگه به من بگید. موضوع مدیریت بگید. هرچی هرمنوتیک. این دو تا منبع، سه تا منبع داره، یادداشت کنید. یک، اصطلاحنامه فرهنگی فارسی. اینجا که دارم سرچ میکنم از سه تا منبع برام میاره. اصطلاحنامه فرهنگی فارسی، تو پرانتز اصفا، سات اصفا. اصفا چیه؟ 18 حوزه است. اصطلاحنامه‌ای که بهش میگن متاوکابیولری، یعنی فراواژگان. فقط یه حوزه رو نیورده، 18 حوزه رو برده، از آموزش پرورش و روانشناسی و علوم تجربی و فیزیک و اینا گرفته تا مدیریت و حقوق و علم اطلاعات و غیره. 18 حوزه رو داره، ولی استراتش خیلی زیاد نیست، حدود 24000 تا. یعنی اگه مثلا خانم بختیاری میخواد حقوق بگرده، هم برو اصطلاحنامه علوم اسلامی رو بگرد چون اصطلاحاتش بیشتره، هم اینجا رو بگردید. پس دوتاشو اینجوری نیست فقط یه اصطلاحنامه بگم اصفا 18 حوزه رو داره کافیه. 18 تا حوزه داره ولی 24500 اصطلاح داره. اصطلاحنامه علوم اسلامی 10 تا حوزه داره، 350000 اصطلاح داره. ببینید، پس باید اینا رو ترکیبی با هم هر دوشو برید استفاده کنید. من الان هرمنوتیک میزنم یا هر واژه بزنید، سه تا منبع داره. اصطلاحنامه فرهنگی فارسی با 18 تا ساب دومین، 18 تا زیر حوزه یا حوزه فرعی. اصطلاحنامه علوم پزشکی که اونم تقریبا اصطلاحنامه خوبی از رومش درست شده و غنیه، یعنی تو حوزه پزشکی هم سرچ میکنه. و سرعنوانهای موضوعی فارسی، فهرست سرعنوانهای موضوعی فارسی، فهرست سرعنوانهای موضوعی فارسی همه ی حوزه های دانش بشریه، ولی تعداد اصطلاحاتش کمه. ولی تو هر حوزه‌ای بگید دیگه هست، اصلا 18 تا نیست دیگه، بی نهایته. منتها تعداد اصطلاحاتش کمتر، اصلا یه ابزار دیگه ای هم سرعنوانه شبیه اصطلاحنامه است، اصطلاحنامه قوی تره. خب من زدم اینجا هرمنوتیک، سرچ میکنیم هرمنوتیکو. الان من اینجا سرچ کنم، سه تا منبع و همزمان داره برای من سرچ میکنه. اینو دقت کنی، یعنی فکر نکنی توی یه اصطلاح نمید. الان دارم تو سه تا اصطلاح نمید مثلا میگردم. هارا هرمنوتیک انتقادی، بینامت نیت، بین متنیت چی؟ الف بعد میذاش، بعد میذاش بین المتنیت. آره هرمنوتیک، نقد تعویلی، هرمنوتیک. ببینید الان دو تا هرمنوتیک، این ممکنه تو اصطلاحات مختلف، این تو اصفای اعمش نقد تعویلیه، اخصش هرمنوتیک انتقادی، مرتبطش بینامتنیت. این چه اصطلاحی؟ متنیت عربی مت ببینید خواخب معادلش نفع. این توی اصفای بازی هرمنوتیک دیگه، فلسفه قرون جدید تو حوزه فلسفه است. دوستان حوزه اینجا زده هرمنوتیک تو فلسفه، گفته اهمش فلسفه قرون جدید. اینجا آره تاریخ هم. اینجا تو حوزه ادبیات هرمنوتیک که میشه نقد تحویلی، هرمنوتیک انتقادی، بینامتنیت. تو حوزه این سرانوان موضوعیه که هرمنوتیک رو از جنبه تاریخیش داره میگه. باز هرمنوتیک اینجا تو سرمانه موضوعیه، یادداشت دامنه داره، یه توضیح در موردش میده. یادداشت دامنه یعنی توضیح، بهش میگن ST، نه ببخش NT، یعنی یادم رفت یادداشت دامنه رو. نه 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 NT که گفته بوده، اسکوب نوت دیگه. آره SN ببخشید، اکرونیمش یادمه. SN تو انگلیسی، SN تو فارسی میگن یادداشت دامنه، یعنی اسکوپ نوت، دامنه موضوعی اون اصطلاح داره میگه، شرح و تفسیر باطنی و رازگشایانه متون رو زیر این موضوع بیاد، یعنی داره توضیح میده. بعد دوازی توضیح دادن به جای کشف المحجوب هرمنوتیک، اهمش نقده، یه نوع نقد حساب کرده. بعد مرتبطش تعویله، به جای متن‌گذاری هم به کار میره. شما همه رو نگاه کنید ببینید چه ایده‌ای بهتون میده. چی میخواستم؟ یا ها شما الان هرمنوتیکی که در حوزه سرانواناست با این معنی، اگه اینجا سرچ کردید آورد، اینجا زده کتاب شناسی.
من اگه روی این کلیک کنم میره تمام کتاب ها، مقالات، منابعی که البته اینجا کتابشون سرمایه‌گذاری که موضوعشون هرمنوتیکه برای من میاره تو کتابخونه ملی، یعنی اینا تو کتاب شناسی بزنم تمام منابع برام واضح میکنه، اینا که دنبال منبع میگردن پایان نامه اینا ماشه میاره، مطمئن فقط منابعی که تو کتابخونه ملی ایران هست اونا رو میاره. درست شد؟ این چقدر ابزارهای خوبی وجود داره و پژوهشگرها ازش غافلن و استفاده نمیکنن. و خودش یعنی چی؟ سرچاشون دارن کتابخونه میشه آره بخو الان دارن دیگه، سروان موضوعی داره الان تو همین کتاب خونه شما سرچ کنی سروان موضوعی میره سرچ کنه میاد. پس این هم شد اوپر. خب تا اینجا بسه، من یه جلسه دیگه مجبورم میگم اینا رو میگم، بعد دوره چجور تو اینا سرچ کنید، یکی دوتا هم اصطلاحنامه انگلیسی رو میگم که کار اریکو مثلا اینا که خیلی پر با یونسکو که مال همه حوزه هاست انجام. حالا فقط اینم بهتون بگم اگر خواستید تو ایران هم اینا رو داریم، اصطلاحنامه چیز دیگه، اصطلاحنامه‌ای مثلا معارف قرآن اینا هم داریم، یا اسلامی داریم یا علوم یا پزشکی. مثلا اینو ببینید اگه خواستید تو حوزه خودتون، دوستان اگه خواستید تو حوزه خودتون اصطلاحنامه استفاده کنید اینجوری سرچ کنید. یعنی چی لغت دامه؟ به همراه رابطش دیگه، تعریف و رابطه دیگه. اما خسته شما این ندیدی؟ یعنی چی؟ خب کنارم منظورشون متن فکر کنم. متن منظورت؟ واژه فلان لغت که میشه همون واژه، واژه فلان در این اصطلاح، آها که بگم معنی یمانی در لغت و اصطلاح چیه، اونا میشن همون گلاسری ها دیگه، یعنی ریشه شون رو توضیح میدن. این میره تو فرهنگ نامه، فرهنگ نامه همینو میگفت، من ندید سرچ کردم تو علوم اسلامی فرهنگ نامه همینجوری توضیح، هم لغویشو میگه هم بحث کاربردیشو میگه. خب ببینید مثلا میخوایم تو حوزه منیجمنت بزنم، بزنید منیجمنت سیسورس اگه داشته باشه تو این حوزه میاره. بله. یا مثلا بزنیم لا فیسورس، اصطلاحنامه که تو حوزه حقوقه، حتی اینو بیشتر گلاسری هم ولی اصطلاحنامه هم داریم تو حوزه حقوق. اینجا میتونیم بزنیم، اینم قشنگه، بزنیم top thesauri. یه لیست هم اگه اضافه کنم کردم خیلی خوب بود، لیست اصطلاحنامه‌های معروف و یارته دیکشنری و thesauri thesaurus این احتمالاً فهرست اصطلاحنامه رو برده. یه لیست اگه اینجا بزنی لیست اصطلاحنامه های تاپ و معروف دنیا رو برای اون میاره. اینجا تاپ آف ده لیست، سینم تاپ آف ده لیست، حالا میره تو فیسورس. خب پس عرض کنم خدمتون که فلین من کاربرش در فرهنگ پژوهش هنوز نگفتم، یعنی که تو پژوهش و تو مراحل مختلف پژوهش که اینجا میرسیم بهش، تو مثلا گام اول که میخواییم موضوع پیدا کنیم، در گام دوم که میخواییم پیشینه ها رو مرور کنیم، در گام سوم که میخواییم تعیین روش پژوهش اینا رو کنیم، اصطلاحنامه چه کمکی به ما میکنه، اینا رو انشالله برای جلسه آینده. مفعلا بسیاریم فقط بگیم اصطلاحنامه چیه، بازه کامل هم نه آره. ولی انشالله اونجا میگم کاربردی که تو پژوهش چه کمکی میکنه و چجوری ازش استفاده کنید. صلوا علی محمد و آل محمد.